به نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوهای قبلی و انرژی مثبتی که دادید بابت اون ویدیو و ما امروز تصمیم گرفتیم که دوباره براتون یه فیلم جدیدی رو درست کنیم. فیلم امروز در مورد رابطه هایی هست که یه مدتی بوده جدی بوده و شما میخواستید که به یک هدفی برسه. حالا اون هدف ازدواج بوده مسلماً و با اون شخص به این هدفی که شما میخواید نمیرسید، با اون مرد. ما میخوایم 6 دلیلی که باید الان اون رابطه رو تموم کنید و دیگه با اون مرد ادامه ندید و بهتون بگیم. اول از همه بگم که این دلیل ها 100% نیست، اما اگر این دلیل ها و این نشونه ها رو میبینید حدود 80-90% بدونید که به اون هدف ازدواج و اون هدف جدی که شما دارید با اون مرد نمیرسید. شماره 1. ببینید، فرض کنید که شما یه مدتی بوده با یه آقای در ارتباطید. حالا هر کسی یه تایم مشخص داره، مثلا یکی هست 6 ماه بوده، یکی از 1 ساله، یکی از 5 ساله. این تایمه که گذشته شما میبینید که این مرد هدف آنچنانی اصلا برای زندگیش نداره. هدف با شما که به کنار، اصلا برای خودش هم هیچ هدفی نداره. اصلا معلوم نیست آینده چی میخواد، کاری که میخواد در آینده انجام بده چیه و اون مثلا میگم هزینه های زندگیشو میخواد از کجا در بیاره. اصلا هیچی معلوم نیست، همه چی رو داره خیلی راحت ازش میگذره و به قول خودمون سرسری به قضیه ها نگاه میکنه. خب مسلما شما بعد از یه تایمی که گذاشتید برای این مرد، مثلا 1 سال 2 سال، دیگه منطقی نیست که با این شخص بخواید رابطه رو بیشتر ادامه بدید به این امید که ممکنه این فرد برای آیندهش یه هدفی در نظر بگیره. ببینید، به سن هم ربط داره. مثلا یه پسری که 22-23 سال هست هنوز خیلی وقت داره که بخواد اون هدف رو برای خودش به وجود بیاره و اون بحثش جداست تا یه مردی که مثلا شده 32-33 سال و هنوز اون برنامه رو برای خودش نداره. پس با مردی که مثلا دارم میگم 32-33 سالش هست و شما همچنان میبینید هدفی نداره، زیاد منطقی نیست ادامه دادن. البته بهترین کار اینه که باهاش صحبت کنید، ببینید که چی کار میخواد بکنه. وقتی این صحبت رو داشته باشید شاید اونم بتونه خیلی راحت‌تر حرفشو بزنه، شاید دلایل منطقی بیاره که اصلا شما ببینید که دلایلش منطقیه و بخواید رابطه رو باش ادامه بدید و نیازی نباشه که اصلا ترکش کنید. پس این صحبت رو داشته باشید، ببینید که طرف چی میگه. اگر دلایل منطقی آورد، خب مسلمه که آدم باید ادامه بده رابطه‌شو باهاش، و اگر دیدید که نه، دلایل الکی هر دفعه داره میاره، منطقی نیست آدم باش رابطه رو ادامه بده. شماره 2. ببینید، مردا شاید همیشه اینجوری به خانم‌ها القا شده که آدمای بی احساسی هستن و غرور دارن. درسته، تا یه حدی درسته، اونم به خاطر نوع هورمونایی که تو بدن مردا ترشح میشه. اما باید بدونیم که به هر حال مردا هم احساسات دارن و این بروز احساس خیلی برای خانم‌ها مهمه. مثال میزنم، فرض کنید که شما یه خانمی هستید که مثلا رفتید موهاتون رو رنگ کردید یا مثلا یه لباس جدید گرفتید و میبینید که اون مرده کلا زیاد اصلا هیچ ذوق و شوقی نشون نمیده و هر دفعه شما یه حرفی میزنید از روی احساس که توقع دارید اون هم یه به قول خودمون یه ذوقی داشته باشه، مثلا با حس جواب شما رو بده، میبینید که اون احساسه رو نداره و ممکنه چند بار این براتون آزاردهنده نباشه، اما برای زندگی طولانی مدت ممکنه اذیتتون کنه، چون به هر حال ما آدم‌ها، حتی مردان، به توجه نیاز دارن. بعد حالا حساب کنید که شما یه خانومی هستید که دیگه اون توجه ها از مرد نمیگیرید و اون احساس رو ازش نمیبینید، پس این برای زندگی طولانی مدت ممکنه اذیتتون کنه. پس مردی که احساسات نداره، باز هم بهترین راه اینه که باهاش صحبت کنید و اگر دیدی تغییری نکرد، بهترین کار ترک کردنش. شماره 3 شاید یکی از مهمترین نکات این فیلم باشه. مردی که کنترل کننده هست. مثلا من براتون مثال میزنم، شما کامل قضیه رو متوجه بشید. ببینید، شاید اوایل یک رابطه خانم‌ها از این رفتارهای مردا که کنترلشون میکنن، کجا میری، کجا نمیری، با کی حرف زدی، با کی حرف نزدی، خوششون بیاد. ولی بعد از یه تایمی که بگذره مطمئن باشید این رفتار آزاردهنده میشه، چه برسه بخواد به بعد از ازدواج برسه. فرض کنید که شما یه خانومی هستید که نمیتونید با کسی حرف بزنید، نه با دوستاتون بیرون برید، نه یک موبایلتون رو دیر جواب میدید، باید 1000 جور حرف بشنوید و اینا همه آزاردهنده میشه. و فرض کنید که شما
بخواید با این شخص ادامه بدید، الان این رفتارهای اون فرد تغییری نمیکنه و مردی که کنترل کننده هست بهترین راه اینه که بهش صحبت کنید یا بره تحت درمان قرار بگیره و جلسات مشاوره بره تا بتونه این رفتارش رو ترک کنه و اون ترس‌های اضافه و ترس‌های الکیش از بین بره. یا اینکه اگر نمیخواد این کارو بکنه بهترین کار این هست که آدم رابطه‌شو باهاش ادامه نده. فرقی نداره، ممکنه یه خانومی هم باشه برعکس باشه، مردا هم همینطوره. مثلا اگه یه خانومی باشه زیادی بخواد کنترل کنه اذیت میشن و برای رابطه جدی خیلی اذیت کننده است. حالا اوایل یک رابطه عاشقانه شاید خنده‌دار باشه و لذت بخش هم باشه، اما اگر یک رابطه جدی میشه این مطمئن باشید آزاردهنده میشه. شماره 4، ببینید مردی که شما براش گزینه هستید نه اولویت. بذارید من براتون بهتر توضیح بدم. اینکه فرض کنید که شما با یه آقای تو رابطه هستی که یک روز باهات خوبه، یه تایم باهات خوبه، یه تایم باهات بد میشه و این تایم بد یعنی چی؟ مثال میزنم، مثلا منتظره ببینه آیا خانم بهتر و یا گزینه بهتری براش پیش میاد یا نه. خب این اصلا چیز خوبی نیست. اینکه یکی باهاتون یه روز خوبه یه روز بد دلیل داره. دلیلش اینه که شما گزینه اول اون نیستید و وقتی این رفتارها رو توی طولانی مدت میبینید، مثلا 6 ماه 1 سال، بدونید که این شخص تکلیفش به خودش و تکلیفش با شما معلوم نیست و ادامه دادن این رابطه به صلاح نیست مگر اینکه بیاید خیلی جدی یک بار برای همیشه باهاش صحبت کنید، بهش بگید که آقا داستان چیه، یا جدی هستی با من یا نیستی، تکلیف منو مشخص کن که من بدونم حداقل باهات ادامه بدم یا ندم و اونجا دیگه دنبال جوابهای منطقی باشید. الکی خودتون رو گول نزنید، توجیه هم نکنید، وقت خودتون رو. بهترین راه اینه که هدر ندید. شماره 5، مرد بی تعهد. ببینید فرض کنید که شما با یه آقایی تو رابطه هستی، یه سری مشکلات ممکنه برات پیش بیاد. مردها کلا دوست دارن مشکلات رو حل کنن، مخصوصا مشکلات خانومی که باش در ارتباط هستن. مثلا شما یه مشکل کاری داری یا یک مشکل احساسی داری، باش در میون میذاری، میبینی اصلا هیچ تلاشی نمیکنه برای حل کردن، هیچ تعهدی به شما نداره، بیشتر انگار شما براش یه تفریح هستی که یه مدت هستی، میگه حالا با هم هست، بعد یه مدت هم میخوام برم با یکی دیگه. و وقتی میبینی مردی چندین بار، نه یکی دو بار، چندین بار تلاشی نمیکنه که مثلا مشکلات شما رو حل کنه یا مثلا اون حسی که میخواید، اون توجهی که میخواید و بهتون داشته باشه نداره، این اصلا نشونه خوبی نیست و ادامه دادن با این آدم منطقی نیست و به ضرر خودتون میشه. شماره 6 و آخری، مردی که شما رو خوشحال نمیکنه. ببین وظیفه مرد نیست که کسی رو خوشحال کنه و وظیفه زن هم نیست که مردش رو خوشحال کنه، اما وظیفه هر دو نفره که تا حدودی همدیگه رو خوشحال کنن و به هم آرامش بدن. و وقتی شما تو رابطه هستی که نه طرف تو رو خوشحال میکنه، نه بهت حس میده، نه بهت اون علاقه و محبت رو نشون میده، این رابطه بعدها اذیتت میکنه. وقتی که مثلا 10 سال بگذره که با این شخص بودی، با این مرد بودی و اون خوشحالی رو نداری، اون آرامش رو نداری و هیچ تلاشی هم برای خوشحال کردنت نمیکنه، اذیتت میکنه. نمیگم همیشه باید این کارو بکنه، وظیفشه، نه، گفتم که وظیفه هر دو طرفه که تا حدودی همدیگه رو خوشحال کنن، چون خوشحالی هر شخص به خودش مربوطه، نه به شخص مقابل. پس ما باید ببینیم که آیا اون مردی که باش در ارتباط هستیم این کارا رو میکنه یا نه، تا حدودی منو خوشحال میکنه یا نه. اگر دیدی جوابت مثبته که چه بهتر، اگر دیدی جوابت منفیه باز هم باهاش با ارتباط کلامی در میون بذار. بگو من توقع دارم مثلا بعضی وقتا یه سری کارا برام بکنی، مثلا خوشحالم کنی، لبخند رو لبام بیاری، به هر طریقی که میتونی. و این ارتباط کلامی خیلی کمک میکنه. نترسید که این حرفا رو بزنید، هیچ ایرادی نداره. و اگر یه نفر انقدر سطح پایین بود که شما با حرف زدن مثلا به قول خودمون کاری کردی که بره، همون بهتر که بره، چون حرف زدن هیچ ایرادی نداره. حداقل شما حرفای دلتو میزنی، طرف همون دیدگاهش رو به شما نشون میده تا بهترین تصمیم رو بگیرید. در آخرم می‌خواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای این ویدیو. ازتون میخوام که حتما ویدیوهای قبلمون رو ببینید، کانالمون رو حتما سابسکرایب کنید، لایک و کامنت یادتون نره، مواظب خودتون باشین. خدا نگهدار.